مرادی ببخشید یه بار دیگه مقاومت NTC کارش توضیح میدین؟ گفتین آی سی شارژ دیگه دمای کنترل مقاومت NTC برای زمانی استفاده میشه کاربردش گوشی هنگام شارژ ببینید درصد شارژش چقدره. زمانی که باتری شارژ میشه دمای باتری میره بالا. از مقاومت NTC استفاده میکنن که هر چقدر دما میره مقدار مقاومتش به صورت معکوس میاد پایین. هر به یه حدی میرسه که میگن آقا این دیگه یه حد 100% باتری چه شده؟ شارژ شده. یعنی به حداقل مقدار مقاومت داخل NTC میرسه. اون جریانی که ارسال میشه از تابع تغییرات دما نسبت به مقاومت میشه دستوری که به آیسی تغذیه داده میشه که زمان شارژ ببینید چند درصد شارژ. درست مرسی.